درود به همه دوستان خوبم. بچه ها رسیدیم به درس 85 و بایستی که ادامه صفحه 52 و صفحه 53 رو کار کنیم. خب بریم سراغ کتابمون. صفحه 52 اوکی 52. خب جلسه پیش بچه ها واژگانی که یاد گرفتیم در مورد هتل بود و یک مکالمه رو گوش کردیم و این جلسه قرار هست که گرامر مربوط به there is و there are رو یاد بگیریم و همچنین ادامه این مکالمه رو گوش بدیم که ببینیم بالاخره انتخابشون در مورد هتل چی بود. خب بریم سراغ صفحه 108 کتاب بچه ها که بخش گرامر هست. ولی اجازه بدین من قبل از اینکه در واقع روی اسلاید آماده کردم. خب گرامر there is و there are بچه ها چه گرامری هست و کجا استفاده میشه؟ there is و there are بچه ها یعنی وجود دارد. هر دوشه که ترجمه میکنیم تو فارسی میشه وجود دارد. خب حالا برای زمانی استفاده میشه که ما میخوایم در مورد وسایلی که در یک جا هست صحبت کنیم یا موجود در واقع بگیم که چه چیزی وجود داره، به صورت کلی بگیم. مثلا من الان در مورد اتاقم میتونم بگم there is a computer، مثلا there are two مثلا cell phones، مثلا دوتا گوشی هست توی اتاق من. there is مثلا one radiator، یه دونه رادیاتور هست مثلا توی اتاق من به این صورت. خب و کاربردش هم خیلی آسونه. there is با اسامی singular که قبلا خیلی کار کردیم و there are با اسامی plural. در حالت مثبتش there is و there are یا میتونیم خلاصه‌شون کنیم contraction کنیم there is a TV، there is a lamp. ولی there are رو دیگه نمیتونیم خلاصه کنیم چون تلفظش در واقع سخت میشه. و در حالت منفی هم چون فعل to be داریم not میاد به فعل to be ما میچسبه، میشه there is not. یا در حالت contractionش there isn't a phone، مثلا there isn't توی اتاق من مثلا there isn't a TV، مثلا تلویزیون نیست توی اتاق من. اوکی خب حالا مثالا رو بخونیم. there is a TV، there are two beds. ببینید بچه اسامی رو به صورت جمع میاریم توی انگلیسی دیگه، اینا رو قبلا بهتون گفتم. there is a lamp، there are some books. حالا این some چی هست؟ بعد الان در واقع میخوام براتون توضیح بدم. خب جملات منفیشو نگاه کنید. there isn't a phone، there isn't a bathroom. در حالت سوالی بچه ها چجوری اینا رو سوالی میکنیم؟ جای there و is یا جای there و are عوض میشه. is there a swimming pool؟ مثلا yes there is. جوابش هم ببینید yes there is. دوباره همون there is میاد در حالت جوابی قرار میگیره. در حالت منفی هم no there isn't. خب این از there is که باز یه بار دیگه میگم برای در واقع این گرامر یا این کلمات زمانی استفاده میشن که ما میخوایم بگیم چه چیزهایی در یک مکانی وجود داره. اوکی خب پلورالش که گفتم there are two beds. میتونیم بچه ها بعد از این there are حالا قضیه some و any چی هست. ببینید بچه ها زمانی که ما داریم در مورد اسامی سینگولر که تکلیفشون مشخصه، میگیم که یه دونه تلویزیون، مثلا یه دونه لامپ، نمیدونم مثلا یه دونه سلفون. ولی اسامی پلورال به چند طریق ما میتونیم اینا رو بیان کنیم. یا اینکه تعداد اون اشیا رو به صورت دقیق بگیم، مثل اینجا there are two beds، دو تا تخت وجود داره. اوکی یا اینکه وقتی تعداد برامون مشخص نیست و یا اینکه اصلا تعداد برامون مهم نیست، از کلمه some استفاده میکنیم. there are some books، چند تا کتاب هست اینجا، تعدادی کتاب اینجا هست. حالا اینکه چند تاست ما نمیدونیم. اوکی حالا اگه بدونیم مثلا میگیم 20 تا کتاب there are 20 books here، اینجا 20 تا کتابه. اوکی این پس کاربرد عدد دقیق و سام. پس سام رو زمان استفاده میکنیم که یا نمیدونیم چه تعدادی هست و یا اینکه اون نامبر و تعداد برای ما مهم نیست. خب حالا any رو کجا استفاده میکنیم؟ any رو بچه ها در حالت منفی به این صورت استفاده میکنیم. there aren't any towels، میگیم که اینجا داره میگه که در واقع هیچ حوله ای اینجا
نیست. اوکی. There aren't any windows. هیچ پنجره اینجا نیست. مثلا من در مورد اتاق خودم میگم There aren't any pictures. هیچ تصویری توی اتاق من نیست. عکسی توی اتاق من نیست. There aren't any مثلا sofas. هیچ مبلی توی اتاق من نیست مثلا. اوکی. پس اینم کاربرد any و اینم کاربرد some. در حالت سوالی هم مثل there is که جاش عوض میشد، این هم جاش عوض میشه are there. حالا any رو بچه ما توی سوالی هم استفاده میکنیم. are there any chairs. صندلی هست. اینجا دیگه به معنای هیچ نیست. صندلی هست اینطوری ترجمه میکنیم. صندلی هست توی مثلا حالا اتاق. are there any books. کتابی هست اونجا. are there مثلا any tables. اونجا میزی هست. اوکی. اینم از این و در جوابش هم که میگیم yes there are no there aren't. اوکی. حالا اینجا در bullet point ها there is a TV in my hotel room. The room has a TV. there is حالت خلاصه شدهش. در حالت سوالش هم که گفتم. حالا توی این باکس باز همون چیزایی که من گفتم تکرار شده. there are some towels برای جملات مثبت استفاده میشه. any برای جملات منفی که اینجا گفتم و همچنین برای جملات سوالی زمانی که داریم از شکل پلورالش استفاده میکنیم are there any chairs و همراه اسم پلورال. و اوکی اینجا گفته که use some and any. some و any رو زمان استفاده میکنید. ببخشید some و any به اضافه اسامی جمع میشه و گفته some رو زمانی استفاده میکنید که you don't say how many. نمیگین چند تا. یعنی همون چیزی که گفتم تعدادشو نمیدونیم. اوکی. یا برامون مهم نیست. خب برگردیم. البته تمرین ها رو باید انجام بدیم. اجازه بدین بچه بریم سراغ تمرین ها. تمرین ها در صفحه 100 اوکی. خب part A بچه چی گفته؟ complete with A, some or any. با A, some و یا any باید اینا رو کامل کنیم. خب number 1 there aren't. قبل از اینکه بچه شروع کنم بهتون میگم که خودتون انجام بدین. فیلم رو پاز میزنین، خودتون انجام میدین و بعد میاین برمیگردین سراغ فیلم. اوکی. خب there aren't جمله منفیه بچه ها. اسممونم پلورال هست. المانی که برای جمله منفی استفاده میشد چی بود؟ any. خب پس میشه there aren't any cars in the parking lot. number 2 are there. خب جمله سوالی هست. باز برای سوالی هم any استفاده میشد. are there any cheap hotels in this city. توی این شهر هتل ارزونی پیدا میشه. هیچ هتل ارزونی پیدا میشه. number 3 there are some pillows on the bed. چند تا بالش روی تخت هست. سوالی نیست در واقع، جمله مثبته. number 4 there aren't any towels in the bathroom. میگه هیچ حوله‌ای توی bathroom نیست. number 5 there's a hot tub in the spa. چون بچه در واقع جمله مثبت هست و اینکه مهمتر از اون حالت مفردش هست و اسممونم که سینگیولر هست A میاریم دیگه. some و any نمیتونیم بیاریم. اوکی. number 6 are there any chairs in the room. number 7 there are some t-shirts and hats in the gift shop. number 8 is there a TV in the restaurant. number 9 there isn't a table in the room. number 10 there aren't any windows in my room. number 10 there are some stores in the hotel. number 12 is there a gym in the hotel. خب part B گفته چی؟ complete with the right form of there is or there are. خب با توجه به اسمی که بچه ها داریم توی جمله اون nouns و با توجه به المان‌های کمک کننده مثل any, some, a میتونیم تشخیص بدیم که there is بذاریم یا there are. خب number 1 خب جمله سوالی هست پس میشه are there any free tables in the restaurant. میگه که میز خالی هست توی رستوران. number 2 جمله مثبت و سوالی هم نیست و any elevators پس میشه ببخشید من گفتم مثبت اشتباه کردم ببخشید منظورم این بود جمله statement هست سوالی نیست. خب میشه there aren't any elevators in the hotel.
Number 3, there is a bathtub in the bathroom. It's very big. Oops. Okay. Number 4, there is a remote control on the table. میگه یک کنترل روی میز هست. Number 5, are there any books in the room? Number 6, we can't swim. We can't swim. Okay, there isn't a swimming pool in the hotel. میگه که استخری نیست برای شنا کردن. Number 7, there aren't any pictures in the room. Number 8, are there any people in the gym? کسی هست توی جیم، توی باشگاه. Number 10, is there a meeting room in the hotel? Number 10, there are some towels on the floor. Number 11, we can't park here. There is a parking lot. Number 12, are there any people at reception? اوکی، خب برگردیم سراغ صفحه 52 بچه ها. خب بعد به ادامه مکالمه صفحه قبل که نه همین مکالمه که داشتیم گوش بدیم ببینیم که چی میخواد ازمون. Listen to the rest of the conversation. گفته به بقیه مکالمه گوش بدید. Do Kim and Matt decide to stay at the hotel? تصمیم میگیرن که توی اون هتلی که در واقع آخرین پیشنهادشون بود بمونن یا نه. Why or why not? Do you like the hotel? Why or why not? خب من یه لحظه بچه فیلم پاز میزنم. خب بچه ها لیسنینگ آماده است، با هم دیگه گوش میدیم. اوکی. 3.48. So, do you like it? I don't know. There isn't electricity at night, and there isn't a TV. Yes, but there's a pool, there's a restaurant, and it's in the park. Well, how much is it? Oh, it's not very expensive. Actually, it's cheap. Really? Then I like it. Let's stay there. اوکی بچه خب پس جواب سوال اول. Do Kim and Matt decide to stay at the hotel? Yes, they do. Why? Because it is cheap. Do you like the hotel? با توجه به توصیفاتی که اینجا داده بچه در جلسه قبلی در واقع کار کردیم. Do you like the hotel? Why or why not? دیگه خودتون طبق همون چیزایی که قبلا همیشه بهتون گفتم خودتون تمرین اسپیکینگ با خودتون خواهید داشت. اوکی. خب فیلممون بچه داره طولانی میشه، نمیخوام طولانی تر از این بشه. بعد بریم سراغ اسلاید خداحافظیمون. من قصد داشتم درس صفحه 53 هم کار کنیم ولی خب فیلم طولانی میشه. اوکی. خب تا جلسه بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. Good luck و see you soon.